خب کتابی که براتون در نظر گرفتم کتاب پر اثر ماتیسن، ترجمه میمنت دانا. این کتابی بودش که من خودم خیلی قصهش رو دوست داشتم. شاید یکی بهترین رمان هایی بودی که من خوندم. یه رمان عاشقانه درامه. ارزم به حضورتون که جالب این کتاب چاپ 17 مال سال 72. اون موقع اینو 200 تا یه تومنی خریده بودم کتابش رو. پارتش رو دقیقا شروع میکنم و میگم برای اینکه بتونید به راحتی دنبال کنید. بریم شروع کنیم. کتاب پر اثر ماتیسن، پارت اول. هنگامی که محکمه روجر دالتون را به جرم اختلاس به 3 سال حبس محکوم کرد، نکته که بیش از همه توجه تماشاچیان را جلب می‌نمود آن بود که محکوم اندک توجهی به این حکم نداشت و با قدم‌های محکم و گردن افراشته سالن دادگاه را در حالی که تبسمی بر لب داشت ترک کرد. تبسمی که حاکی از رضایت و موفقیت بود. زنها بی اختیار می گفتند چه خوش قیافه است و حتی هیئت قضات حس می کردند که میان او سایرین محکومین تفاوت بسیار است. تمام زحمات قضات برای آنکه بدانند مبلغ مورد اختلاس که 1200 لیره بود به چه منظور پرداخت شده و متهم با آن چه کرده است به نتیجه نرسیده و اغلب سوالات آنان بدون جواب مانده بود. به علت این سکوت اسرارآمیز و لبخند دائمی که بر لبان محکوم دیده میشد، او را احمقی لجوج می‌دانستند و به همین جهت تقاضای پژوهش او رد شد. 4 سال بعد از این واقعه بود که من به حقیقت این قضایا پی بردم. آشنایی با روجر دالتون از طفولیت که به مدرسه می‌رفتیم شروع می‌شد، ولی بعد از آن به واسطه عقاید و سلیقه‌های مختلف فاصله بین ما ایجاد شد. یعنی من جوانی خود را با برنامه‌های معمولی خوشگذرانی تفریح که رقص و فوتبال در زمین و تنیس در تابستان که خیلی با حالا هم فرق داشت، یعنی تنیس مرکب بود از چای و ساندویچ و لاس دادن با خانم‌ها می‌گذراندم. ولی راجر از همه اینها بیزار بود و من تقریبا او را دیگر نمی‌دیدم. در کودکی صدای خوبی داشت و در دسته کور کلیسا آواز می‌خواند. ولی بعد از بلوغ و تغییر صدا آن گرمی و گیرایی را از دست داد، وگرنه حتما شهرت بسزایی پیدا می‌کرد. بی نهایت به موسیقی علاقمند بود. تقریبا همه چیز را روی پیانو، ویولون و ارگ می‌نواخت. بلی او از همان وقت دیوانه موسیقی بود. وضع اقتصادی خانواده او متوسط بود. 2 برادر از خود بزرگتر داشت که شغل پدر را که تجارت بود ادامه دادند، ولی راجع 14 سال قبل از جنگ در یک شرکت بیمه در شرکت بریستول مشغول کار شد و بعدها به لندن آمد. 32 ساله بود که به فرانسه رفت و در جنگ شرکت نمود و 41 ساله بود که زندانی شد. میگفتند خدمت خود را در جنگ با افتخارات و درجات زیادی طی نموده و با درجه سرهنگی آن را تمام کرده است. در آن هنگام که زندانی بود من هرگز به دیدارش نرفتم و چیزی به او ننوشتم و همیشه متحیر بودم که چرا مرتکب چنین کاری شده است. شنیده بودم که خانواده‌اش او را مرده حساب کردند. برادرانش هرگز نامی از او نمی بردند و هیچ از رفقای او دیگر او را نمی پذیرفتند. با اینکه یقین داشتم باید دلیلی محکم برای ارتکاب چنین جرمی داشته باشد، احوالی از او نپرسیدم و تصور هم نمی کردم که در آن روز سرد و سخت بارانی در محکمه مرا دیده باشد. همان روزی که قاضی با کمال قساوت و بدون رحم از هیچ گونه تحقیری نسبت به او فروگذار نکرد. خلاصه 3 سال دوران حبس او سپری شد و چند ماهی بعد از خلاصی او بود که به سراغ من آمد و مرا غرق در حیرت و تعجب کرد. یک شب سرد بهاری بود. تازه پنجره را بسته چراغ را روشن کرده بودم و به آتش بخاری ور می رفتم که خدمتکار من بسی داخل شد و گفت یک آقایی که اسمش را نمیگوید میخواهد شما را ببیند. میگوید که شما او را میشناسید ولی من هرگز او را در اینجا ندیدم. من آتش بخاری را قدری زیر رو کردم و پس از قدری تأمل گفتم بسیار خوب، او را راهنمایی کنید. 1 دقیقه بعد روجر دالتون در آستانه اتاق ایستاده بود و با تبسم به من نگاه میکرد. همان قد بلند و اندام ورزیده، کمی لاغرتر، موهای شقیقش کاملا خاکستری شده بود و رنگ و رویش سوخته و هوا خورده بود. با چشمان گیرا و درخشانش مثل این بود که سوالی میکند. بالاخره با بشاشت گفت سلام ویویان، اجازه میدهی داخل شوم؟ من که از تعجب دهانم باز مانده بود و بهت زده او را خیره خیره نگاه می کردم فقط توانستم بگویم تویی؟ عجب. گفت اگر میل نداشته باشی داخل نمی شوم.
به طرف او رفتم و گفتم لوس نشو، بیا بنشین و همه چیز رو برایم بگو. در موقع دست دادن به قدری دستم را فشار داد که بی اختیار ناله‌ام بلند شد و با خنده گفت معذرت میخوام رفیق، بعد از 3 سال انسان همه چیز را فراموش میکند. پهلوی بخاری نشستیم و من گیلاس ویسکی به او تعارف کردم و روبرویش نشستم و منتظر شدم. قیافه اون چنان مینمود که از مسافرت دور و درازی بازگشته است. راجر بی حرکت و ساکت نشسته در رویای عمیق فرو رفته بود. سپس چشمانش را به من دوخت و گفت من از پذیرایی تو شک نداشتم و برای موضوعی نزد تو آمدم، زیرا که تو تنها فردی هستی که من میتوانم به او روی آورم، برای اینکه فکر میکنم تو میتوانی قضایا را از دریچه حقیقت ببینی. امیدوارم چنین باشد. البته تو میتوانی بگویی ننگ یک دوره 3 ساله زندانی کافی است که هر دوستی از دیدن من ابا کند. رفتن من به زندان نتیجه عملی بود که از من سر زد و این طبیعی بود. ولی ویویان، بدان که وجدان من آلوده نیست. در اینجا راجر بلند شد و دستها را به آسمان بلند کرد و گفت به خدایی که در مقابلش ایستادم قسم میخورم که وجدان من از هر جنایت مکافاتی مبراست. راجر، کافی است. از نظر قانون و چشم آنهایی که میدانند من 1200 لیره دزدید و به خاطر آن به زندان رفتم، من یک نفر جانی، یک دزد هر جایی هستم. ولی در اینجا تبسمی کرد و چنین ادامه داد به هر جهت تو همه قضایا را خواهی دانست. اولا من آمدم یک خواهشی از تو بکنم، بلکه 2 خواهش. هر دو برای من خیلی مهم هستند، وگرنه مزاحم تو نمی شدم. بگو. من این داستان را نوشتم و اگر تو اسامی آن را تغییر دهی می توانی از آن استفاده کنی. کار تو نویسندگی است، گرچه بین خودمان باشد. اگر من برای یک داستان واقعی اینقدر جان کندم تا نوشتم، نمیدانم تو چطور می توانی افسانه سرهم کنی و از این راه نان بخوری. حقیقتا کار سختی است. احساس می کردم که خیلی عصبانی و ناراحت است و برای همین اینقدر حاشیه می رود. گفتم بسیار علاقمندم که این داستان را بخوانم. حقیقتش را بگویم، من میخواهم این داستان را به تو بفروشم. من 100 لیره لازم دارم. من از این حرف بی اندازه متأثر شدم. پرسیدم خواهش تو همین بود؟ یکی از آنها. آن دیگری خیلی سخت‌تر است و قبل از اینکه این داستان را بخوانی نمیتوانم آن را به تو بگویم. کجاست؟ بیرون روی میز در راه رو. سپس دستها را به هم مالید و نفسی کشید، مثل اینکه باری از دوش برداشت. شاید گفت برادر، میدانی که من با هفته 5 شلینگ زندگی کردم تا توانستم آن را بنویسم. من تصمیم داشتم حتما این کار را بکنم، لذا به مجرد بیرون آمدن از زندان به یک دهکده ماهیگیری نزدیک دون رفتم. محل خلوت و دور افتاده است. کسی مرا نمیشناخت. زمستان سختی بود. باد و باران و امواج دریا تنها مونس من بودند و من نوشتم. باور کن با خون و دل نوشتم و یقینا ارزش 100 لیره را برای تو خواهد داشت. حتما همینطور است. کجا منزل داری؟ اتاقی در ماریلیون گرفتم. جای بسیار بدی است. گله گله زنان هر جایی دائما در عیاب و ذهاب هستند. وقتی آنها را میبینم با آن توالت‌های زننده، جواهرات بدلی، عطرهای محوه، چشم‌ها، لب‌ها، چه بگویم؟ از کرده خود راضی میشوم و حاضرم دوباره آن را تکرار کنم. چه وقت پول را لازم داری؟ حالا نه، من کاری دارم که باید مرتب کنم. آخر من میدانستم که به زندان میروم و مبلغی پول نقد داشتم، غیر از آن 1200 لیره که آن را برای روزی که از زندان خارج میشوم پنهان کرده بودم و با آن تا به حال گذران کردم و حالا بعد از ترتیب یک سلسله کارهایی که امیدم به تو است خواهم رفت. دوست عزیز، تو میتوانی هر چه باشد آن را انجام یافته حساب کنی. میدانستم من اشتباه نکردم. خب پیش از این وقت تو را نمیگیرم. کاغذها را روی میز بیرون گذاشتم. سپس برخاسته بیرون رفت و یک بسته قتولی که در کاغذ قهوه‌ای رنگی پیچیده شده بود آورد و به من داد و گفت آن را باز نکن تا من بروم. من برای شنیدن نتیجه قضاوت تو غروب 1 شنبه به تو سر میزنم. امروز 5 شنبه است. به نظرم وقت کافی باشد. من این را امشب میخوانم، تو فردا بیا. نه، همان 1 شنبه. 1 دنیا از تو ممنونم. راجر، حالا نرو. قدری بنشین. 1 گیلاس دیگر بنوش. دلم نمیخواست به این زودی برود، ولی مثل اینکه تمام انرژی و اعتماد به نفس او که اول ورود جلب توجه میکرد از میان رفته بود. قیافش خسته و گرفته به نظر میرسید
و این خود دلیل برخستگی شدید اعصاب بود. معذرت خواست و با عجله بیرون رفت. بعد از رفتن او مدتی بی حرکت نشستم و بعد بسته کاغذ رو با کنجکاوی باز کردم. در اینکه او مرتکب جنایتی شده بود شکی نبود. پس ببینیم چه نوشته است. پایان بخش اول.